تازه فارغ التحصیل شدم، پروژه داده بودم که مثلا برم انگلیس. در همون روابط دانشجویی که گروه‌های محفل‌های صحبت و گفتگو و بحث و اینایی بود و ارتباطایی با غیر مستقیم با سازمان فدایی‌ها، در اون رابطه من دستگیر شدم. ولی خب گروه ما هیچ کار هنوز فعالیت خاصی نکرده بود. دستگیری من حدوداً مصادف با، یعنی زندان من حدوداً با، یادم اون سال تابستون بود، گرمم بود، همزمان شده بود با بازی‌های آسیایی اولین بار در تهران برگزار می‌شد. اینا اونجا بودم که بعدن که آزاد شدن دیگه خب امکان رفتن به خارج نبوده دیگه. 56 آزاد شد. نه 53 دستگیر، 54 آزاد شد، همون یک سال بود که من از زندان اومدم دیگه. باز مجبور شدم یه مدتی به زندگی روزمرگی و همین مطالعه و خوندن و این فعالیت اینجوری و دوباره کار مجسمه کردم. به دلیل همون آشنایی که در دوره دانشکده یاد گرفته بودم با معماری، بنا به تجربه یا کار بازسازی خونه ها رو میکردم، بازنمایی مثلا دکوراسیون داخلی، نظارت، یا مثلا کارگاه معماری میرفتم ساختمانی. بعد از که اومده بودم کار میکردم، محیط اجتماعی موجود نبود. حتی حالا واکنش منم بعد از این زندان نسبت به فضا تندتر شده بود. به این خصوص که بعد از همون سال که از زندان ذره ذره تو طی فعالیت و مطالعاتم به این نتیجه رسیدم که وظیفه من به عنوان یه دونه نقاش مجسمه سازی مال زمانه ما نیست. اولا فکر کردم که به این نتیجه رسیدم که با کار نقاشی نمیشه مبارزه اجتماعی کرد. اینکه من با تابلو مبارزه میشه، من یه آدم اجتماعی باشم که تو نقاشی من، ولی با این نمیشه مبارزه اجتماعی کرد. فرض کنید ساختار جامعه رو عوض کرد. به همین دلیل دیگه معتقد به مبارزه مستقیم بودم و اصلا به این نتیجه رسیدم که دیگه وظیفه من به عنوان یه نقاش مجسمه ساز پایان یافته. من دیگه قرار نیست کنم. ذره تقریبا داشتم میزش گذاشته بودم کنار، بیشتر این بود که حتی همون سالهای 57 اینا موقع انقلاب که حتی دیگه شرکتان تعطیل بود، یک کتاب فروشی با کرده بودیم توی همین راسته کتاب فروشی جلو دانشگاه، زیر زمین بود، میرم پایین یه مغازه کوچیک جلو بود که کار کتاب فروشی و از این کارا شروع کرده بودم که خورد به انقلاب. و با انقلاب در واقع واقعا ذره ذره به صورت یه دونه فعال حرفه‌ای تمام وقت سیاسی در اومد. البته وقتی میگم حرفه‌ای نه به معنای درآمدی خودش، ولی به هر حال از نظر زمانی بیشترین زمانو به فعالیت‌های سیاسی میپرداختم تا سال 62 که دستگیر شدم. بعد از محاکمه و اینا به سال 67 آزاد شدم که البته زمان زندانی بیشتر بود، ولی یعنی 6 سال زندانی کشیدم، یعنی دقیقاً از اول 62 تا آخر 67. بعد از اینکه از زندان اومدم بیرون سال 67 خیلی سریع شروع کردم به کار کردن شدید، یعنی واقعا خیلی شبون و روز کار میکردم، طوری که بعد از 9 ماه یه نمایشگاه خیلی بزرگ از نقاشی گذاشتم در گالری پافر که در خیابان تخت طاووس یا مطهری میشه. اونجا نمایشگاه بود، گالری خیلی بزرگی بود، جزء تازه گالریایی بود که بعد از این سالهای جنگ داشت باز میشد. گالری سیمون باز شده بود، این باز شد، چند تا گالری مثل گالری شیخ باز شده بود. برای نمایشگاه موفقی بود، برای درآمد فروش بدی نکردم که من حداقل تا نمایشگاه بعدی به نوعی کمک کرد زندگی کنم. این نمایشگاه سال 68 بود. بعد نمایشگاه دیگه گذاشتم و سال 69 هم مهاجرت کردم به کلاردشت. البته از بعد از اینکه از زندان اومدم همش مایل بودم که از تهران برم، ولی دوست عزیزی که از دوره دانشکده، دوست همکلاس و بعد دوستای خانوادگی بودیم و اینا، خانم پروانه اعتمادی، منو تشویق به رفتن به کلاردشت کرد و
حتی زمینی که الان خونه منه در واقع هدیه اون بود که بغل خونه اون بود که اونجا یه زمینی خریده بود که خونه بسازه. خب رفتم اونجا و شروع کردم کارگاهی ساختن خونه و تمام مدت اونجا بودم و همون رفتن اونجا موجب شد که تونستم مجسمه سازی کنم، چون واقعا امکاناتش تو تهران در یه خونه سخت مجسمه سازی، به خصوص من که عادت داشتم با فلز یا با بخصوص عادت به فلز داشتم قبلا کار کنم، نوع کارم اجازه نمیداد که من از سال 60 و 70 مجددا من شروع کردم به مجسمه سازی و کار مجسمه و با چوب من شروع کردم. انقلاب موجب شد یه وقفه طولانی در همه زمینه‌ها به وجود اومد. به این دلیل بسیار از اون کسانی که نقاشی و مجسمه ساز قبل از انقلاب آموزش دیده بودن، تازه اومده بودن بیرون داشتن کار میکردن، با انقلاب همه چیز تموم شد، تعطیل شد. به همین دلیل خیلی از همدوره‌های ما یا از ایران رفتن یا مهاجرت یا اصلا دیگه گذاشتن کنار. ولی کسانی که الان مثلا همدورای من خدمتتون عرض کنم، همین خانم اعتمادی، اونا که ماندن و مطرحن تو مجسمه سازی، مثلا فرض آقای نعمت اللهی، پس خانم سیمین اکرامی سال پایین‌ترا، فرض کنیم برمان مثلا آقای انوشوره که سال بالاییمون بود و بیشتر تو کار سرامیک، آقای ویکتور دارش یا یو اف دارش قبل از انقلاب از فارغ التحصیل سال بالای خود من بود، 3-4 سال زودتر از من بود. بعد که فارغ التحصیل شد تو دانشگاه شروع به تدریس کرد که تا همین چند سال پیش هم تدریس میکرد، جزء معدود استادانی که قبل از انقلاب بودن که بعد از انقلاب هم تدریس کردن. ایشون اقلیت آشوری بودن و نقش بسیار مهمی در آموزش مجسمه سازی بعد از انقلاب ما ایشون داشتن. یو اف دارش قبلا خدمتتون عرض کردم که هم در دوری که دانشجو بودم در هنرستان‌های هنر زیبا تاریخ هنر درس میدادم، در بعد از انقلاب هم 2 سال در دانشکده هنری تزیینی که بعدها دانشگاه هنر شد باز مجسمه سازی درس میدادم. در سال 84 مجددا به دانشگاه هنر دعوت شدم به عنوان معلم مدرس مدعوب. البته هفته یه روز بیشتر از این امکانش رو نداشتم، هفته یه روزم در دانشگاه هنر توی چند سالی 9 سال میشه تدریس مجسمه سازی کردم و به هر حال اونجا هستم.